پسرتون به دلیل تصادف قطع نخاع شدن. ممکنه تا آخر عمرش دیگه نتونه راه بره. چی؟ چی؟ ولی از رحمت خداوند نباید ناامید بشید. فقط براش دعا کنید. پسرم دیگه نمیتونه راه بره. پسرم دیگه نمیتونه راه بره. مامان این ممکن نیست. پسرم حالش خوب میشه. حالش دوباره خوب میشه.